سلام. توی این ویدیو میخوام نحوه نوشتن یه یومت رو توی آباکوس آموزش بدم. برای این منظور ابتدا نشون میدم که چجوری بایستی ویژوال استودیو به همراه اینتل و آباکوس با هم دیگه لینک بشن و بعد یه دونه یومت خیلی ساده رو توی آباکوس مینویسیم و ران میکنیم تا اینکه در واقع کارهایی که اونجا باید انجام بشه رو هم ببینیم. برای نوشتن یه یومت ما نیاز داریم که ابتدای در واقع کد فورترن یا C++ که همون یوزر متریالمون رو با توجه به آموزش هایی که خود آباکوس داده بنویسیم و بعد این کد رو کامپایل بکنیم و کامپایل شدهش رو بدیم به آباکوس تا اینکه ازش استفاده بکنه توی حل ایمپلیسیت. برای این منظور باید 3 نرم افزار رو ما نصب بکنیم. یکی از اونها ویژوال استودیوه که درش کد نویسی انجام میشه، اینتل ویژوال فورترنه که در واقع کامپایلر ماست و بعد خود آباکوس که از اونها استفاده میکنه. به صورت کلی هر ورژنی از آباکوس رو شما میتونید داشته باشید و باهاش یومتتون رو بنویسید، اما باید دقت بکنید که ورژن های مناسب و کامپتیبل ویژوال استودیو و ویژوال فورترن رو نصب بکنید تا به مشکلی از این نظر بر نخورید. برای این آموزش من از آباکوس 612 اینتل ویژوال فورترن XE 2013 با کامپایلر 13 و 1 و ویژوال استودیو 2010 استفاده میکنم. اما در صورتی که ورژن آباکوستون متفاوته میتونید برید و توی اینترنت خیلی راحت سرچ بکنید Compatibility of آباکوس، ورژنتون رو بزنید و فورترن کامپایلر. اینجا خود آباکوس یه آموزشی گذاشته که در واقع سیستم ریکوایرمنت ها رو برای اون ورژن شما میگه. اگه من اینو باز بکنم میبینم که برای آباکوس 6 و 12 نیاز دارم که فورترن کامپایلرم برای یوزر ساب روتین ها یا اینتل ویژوال فورترن 10 و 1 باشه یا 11 و 1 باشه. به تجربه میبینیم که ورژن های بالاترش خودش هم اینجا گفته ورژن های بالاتر هم میتونیم استفاده بکنیم. اینجا مثلا اینتل ویژوال فورترن 13 رو هم میشه استفاده کرد. با توجه به اطلاعاتی که آباکوس اینجا داده که از چه ویژوال فورترنی میتونیم استفاده بکنیم بایستی بنویسیم Compatibility of اینتل ویژوال فورترن و ویژوال استودیو. دوباره خود اینتل میاد یه آموزشی داره که درش گفته که هر ورژنی از ویژوال فورترن با چه ورژنایی از ویژوال استودیو کامپتیبله. اگه من این لینک رو باز بکنم میبینم که در واقع ویژوال فورترن 2011 با ویژوال استودیو 2005 2008 و 2010 کامپتیبل، 2013 با ویژوال استودیو 2008 2010 و 2012 و به همین ترتیب بقیه ورژن ها رو میتونم ببینم. با توجه به این اطلاعاتی که دارم میتونم ورژن های مناسب رو برای آباکوسی که روی سیستم نصب کردم پیدا بکنم. نکته دیگه‌ای که وجود داره اینه که ترتیب نصب اینها بایستی مشخص باشه. شما ابتدا باید ویژوال استودیو رو نصب بکنید و نصب ویژوال استودیو باید به صورت فول باشه، یعنی تمامی امکانات ویژوال استودیو رو شما بایستی نصب بکنید. بعد از اینکه ویژوال استودیو رو نصب کردید اینتل ویژوال فورترن رو نصب میکنید. با نصب کردن اینتل ویژوال فورترن در صورتی که قبلش ویژوال استودیو نصب شده باشه پث مناسب اینتل ویژوال فورترن به ویژوال استودیو معرفی میشه و نیازی نداره که شما کاری رو به صورت منوال انجام بدید. بعد از نصب این دوتا شما آباکوس رو نصب میکنید و در نهایت بایستی بیاید و مسیر کامپایلر ویژوال فورترن رو با آباکوس معرفی بکنید تا اینکه بشناسه آباکوس که توی چه مسیری باید دنبال کامپایلر بگرده. من اینجا ورژن های مختلفی که دارم رو بهتون نشون میدم. این ویژوال استودیو منه که بعد از اینکه ماونت بکنم و در واقع اینجا میتونم ببینمش، بعد از اینکه ماونت بکنم اینجا میتونم ببینمش. خیلی ساده میام و ستاپ رو میزنم، پله پله جلو میرم. تمامی امکانات رو گفتم واسه ویژوال استودیو ما بایستی نصب بکنیم. بعد از اینکه ویژوال استودیو رو نصب کردیم بعد ورژن مناسب اینتل ویژوال فورترن رو پیدا بکنیم. اون رو دوباره من اگه ماونت بکنم یه دونه فایل ساده نصب بهم میده که اون فایل رو بایستی
اجرا بکنید، این ستاپ دات اگزه رو باید اجرا بکنید و دوباره پله پله پیش میرید تا اینکه اینتل ویژوال فورترن هم نصب بشه. تا اینجا هیچ کار پیچیده‌ای نمیخواید بکنید، مثل نصب دو تا نرم افزار هستش. بعدش میایید سراغ آباکوس و با توجه به اینکه سیستمتون چه در معماری داره 64 بیت یا 32 بیت، ورژن مناسبش رو انتخاب میکنید. قبل از اینکه خود آباکوس رو یعنی هسته آباکوس رو نصب کنید، داکیومنتیشنش رو نصب میکنید. هم ما با این داکیومنتیشن کار داریم به خاطر اینکه ببینیم سینتکس های یومتمون چجوریه و هم باهاش کار داریم برای اینکه خود آباکوس الزام میکنه که داکیومنتیشن نصب بشه. بعد از اینکه آباکوس رو من نصب کردم و در واقع من توی قسمت اپام یه آباکوس 6.12.1 دارم که توش CAE رابطه گرافیکیشو دارم، آباکوس کامند دارم، داکیومنتیشن و ویور. من باید بیام دونه دونه این CAE کامند ویور رو لینک بکنم به کامپایلر ویژوال فورترنی که دارم. دقت بکنید که شما برای اینکه بتونید از این اطلاعاتی که من اینجا نوشتم استفاده بکنید نیاز دارید که هم آباکوستون رو و هم ویژوال فورترنتون رو توی درایو C و توی آدرس دیفالت نصب کرده باشید. اما اگه هر جای دیگه ای نصب کرده باشید میتونید این آدرس رو عوض بکنید. بریم ببینیم منظور من چی هستش. من اول اینجا CAE رو میزنم، آباکوس CAE برای من میاد. توی ویندوز 8 نیاز دارم که اوپن فایل لوکیشن بکنم، اما تو ویندوز 7 همینجوری کلیک راست که بکنید میبینید که یه پراپرتیز وجود داره. این پراپرتیز رو میزنید. توی قسمت پراپرتیز توی شورتکات یه تارگت هستش که نشون میده این شورتکات چه در واقع اهدافی رو میخواد باز بکنه. در حالت عادی این تارگت فقط قسمت سیمولیا آباکوس کامند رو در واقع باز میکنه، یعنی این براش نوشته شده. کاری که شما میکنید اینه که این قسمت رو بهش اضافه میکنید یا به صورت کلی این تارگت رو پاک میکنید و این خط رو به طور کامل همراه با در واقع تمامی چیزهایی که نوشته شده اینجا وارد میکنه، توی قسمت تارگت وارد میکنه. اگر که ورژن آباکوس شما متفاوت بود اینجا رو بایستی عوض بکنید. یعنی من میرم توی در واقع فایل اکسپلوررم، اینجا میام میگم که توی درایو C، توی سیمولیا و بعد توی آباکوس، توی کامندز میبینم که آباکوس 6.12.1 رو دارم، 6.12.1.bat رو دارم. اینجا در واقع اینجا هستش آباکوس 6.12.1.bat. اگر که ورژن من مثلا 6.14 باشه این اسمش میشه ABQ 6.14 و این آخری هم دوباره اون ورژن رو میگیره. این رو کپی میکنم به جای این در واقع نوشته که اینجا دارم، ولی بقیه‌اش رو دست نمیزنم. این آدرس هم میشه آدرسی که توش این آباکوس 6.12.1 موجوده. اگر که جای اینستال رو عوض کردم باید اون عوض کنم. به همین ترتیب اگه من برم توی پروگرام فایلز، اگه من برم اینجا میبینم که اینجا یه دونه اینتل دارم اینجا یه اینتل دارم، توی اون یه کامپوزر XE 2013 و بین دارم که توش یه آیفورت ور وجود داره. این آیفورت ور در واقع کامپایلر آدرسی که این فایل توش وجود داره رو من بایستی به جای این قسمت کپی بکنم تا اینکه جواب بده به من. بعد از اینکه این خط رو تصحیح کردید برای کامپیوتر خودتون، کپیش میکنید و میایید توی تارگت اون رو پیست میکنید، اپلای و اوکی. به همون ترتیب میایید مینویسید کامند، آباکوس کامند رو براتون پیدا میکنه اینجا. مثل اینکه من خیلی کامند دارم. آباکوس کامند رو براتون پیدا میکنه اینجا. دوباره اوپن فایل لوکیشن میکنید، آباکوس کامند میرید توی پراپرتیزش و جایگذاری میکنید. همونطور که گفتم اینجا آدرس فایل آیفورت ورزه. اینجا هم دوباره با توجه به اینکه آباکوستون رو کجا نصب کردید، البته نه این آدرس تغییری نمیکنه چون داره CMD کامپیوتر رو صدا میزنه. به همین ترتیب این آدرس هم تغییری نمیکنه واسه وریفیکیشن میکن. در واقع اینا همه توی همینجا هستن دیگه. این آباکوس وریفیکیشنه
توی همون فولدری که آباکوس داکیومنتیشن هست میری تو پراپرتیزش، تارگتش رو عوض میکنید و آخر سر ویور هستش که اون رو هم میری توی پراپرتیز و تارگت رو عوض میکنید. ویور هم همین آدرسی که اینجا هست بایستی نوشته بشه، فقط اینجا به جای CAE ویور میاد. بعد از اینکه هر 4 تا این اعمال رو انجام دادید، اگر من مثلا بیام آباکوس CAE رو باز بکنم، میبینم که علاوه بر این که اینجا در مورد در واقع آباکوس لایسنس منیجر می نویسه، قبلش چند خط میاد می نویسه که اینتل پارلر استودیو، اینتل کامپوزر و همینطور در واقع مایکروسافت ویژوال استودیو باز شده. این نشون دهنده اینه که لینکینگ درست انجام شده. اگر باز هم من نیاز داشتم که مطمئن بشم که این لینکینگ درست انجام شده، میام آباکوس کامند رو باز میکنم. آباکوس کامند رو که باز بکنم، در واقع اینجا کد آباکوس verify -all رو میام و مینویسم. این در واقع دستور میاد چک میکنه که تمامی ریکوایرمنت هایی که آباکوس در واقع داره استفاده میکنه درسته. و بعد از اینکه این نوشته ها رو نوشت، میاد دونه دونه اونا رو باز میکنه. ما به این قسمت کاری نداریم، میتونیم از کد بیایم بیرون، ترمینیتش کنیم، اما قبلش میایم اینجا میخونیم که چیا نوشته. برای ما قسمتی که مهمه این ریکوایرمنت اینتل فورترن کامپایلره که همونطور که میبینید ریکوایرمنت رو فورترن کامپایلر 10.1 یا 11.1 نوشته، اخطار داده که کامپایلر در واقع ورژن بالاتر نصبه، اما میبینیم که مشکلی برایمون توی ران هامون ایجاد نمیکنه. در صورتی که میخواید این اخطار نگیرید، دقیقاً کامپایلری که همین فرمت رو، همین در واقع ورژن رو داره نصب بکنید. الان توی این حالت که من نصب کردم مشکلی به وجود نمیاد، ولی تو حالتهای دیگه ممکنه که این وارنینگ دردسرساز بشه. بعد از اینکه از این موضوع اطمینان پیدا کردیم که در واقع درست نصب انجام شده، من ویژوال استودیو رو باز میکنم تا اینکه یک کد یومت ساده رو بخوام بنویسم. شما میتونید یه فایل تکست باز بکنید، بعد آخر سر فرمت این فایل رو بکنید .4، یا اینکه میتونید مستقیما از ویژوال استودیو یه دونه فایل یه پروژکت فورترن درست بکنید، توش یه فایل .4. برای اینکه یه پروژکت فورترن ما از ویژوال استودیو درست بکنیم، میایم اینجا توی نیو، توی فایل، یه فایل فورترن در واقع. بعد از اینکه شما اینتل ویژوال فورترن نصب کرده باشید، این اضافه میشه به ویژوال استودیوتون. میتونید فورترن فیکس فرم بنویسید یا فورترن فری فرم بنویسید. این مدل مناسب تره، من انتخابش میکنم، اوپن میکنم، یه دونه در واقع فایل .4 میتونم بنویسم که خود ویژوال استودیو میاد اینو برای من در واقع سینتکسش رو نشون میده و رنگی میکنه. اما چجوری بایستی این نوشته بشه؟ بهترین قسمت برای این که بیاید و یاد بگیرید نوشتن یومتو، استفاده از خود هلپ آباکوسه که توی هلپ آباکوس میتونید این بالا برید سراغ آباکوس یوزر ساب روتین رفرنس مانوال. این رو که باز بکنید، در واقع به شما یوزر ساب روتین های مختلف رو نشون میده. آباکوس یوزر ساب روتین های خیلی زیادی داره. یه دسته از اینها توی استاندارد هستن، یه دسته توی اکسپلیسیت. از مهمترین استاندارد ها همین یومته و از مهمترین اکسپلیسیت ها وی یومت هستش. من استاندارد رو باز میکنم، میرم اینجا دنبال یومت میگردم و یومت رو باز میکنم. همینطور که میبینید اینجا توضیح میاد میده در مورد اینکه یومت در واقع چه ویژگی هایی داره و در واقع چه چیزهایی بایستی توش تعریف بشه، چه چیزهایی بایستی آپدیت بشه، چه چیزهایی خود نرم افزار به شما برمیگردونه که من شما به شدت توصیه میکنم که کامل این رو بخونید و با تعریفهاش آشنا بشید.
بعد از اون میاد اینجا در واقع اینترفیس یومت رو به شما میگه که به چه شکلی نوشته میشه، وریبل هایی که توی این، چون یومت یه دونه سابروتینه، یه سابروتین یعنی یه فانکشن داخل فورترن که یه ورودی هایی رو میگیره یه خروجی هایی رو به شما برمیگردونه که همه این ورودی ها و خروجی ها به عنوان آرگومنت های در واقع این فانکشن شناخته میشن. اینجا میاد دونه دونه اونها رو توضیح میده که چیا در واقع بایستی دیفاین بشن، چیا میتونن آپدیت بشن، میتونن آپدیت نشن و چیا به عنوان اینفورمیشن به شما برمیگردن توی هر ایتریشن. و بعد یه مدل ساده ای رو هم میاد و مینویسه برای ماده در واقع لینیر ویسکوالاستیک متریال. اگر که میخواید یه دونه پرزنتیشنی از این موضوع داشته باشید، چون اینکه یه کتابی بیاد این موضوعات رو توضیح بده یا یه ریفرنس بهتری از این وجود داشته باشه تقریبا من پیدا نکردم، اما اگر تو اینترنت سرچ بکنید آباکوس رایتینگ یومت، یه دونه پی دی اف پرزنتیشن در واقع توی ریسرچ گیت هستش که میتونید از اون استفاده بکنید. این پرزنتیشن رو اگه من باز بکنم در واقع میاد یومت و وی یومت رو توضیح میده که چجوری بایستی نوشته بشه. بیشتر حرفایی که درش میزنه همون بحثاییه که توی خود هلپ آباکوس هم هست، اما خوبیش اینه که یه مدل خیلی ساده ای از یومت رو اینجا میاد و مینویسه و در واقع میاد میگه هدرها بایستی چی باشن، بعد چجوری بایستی بیایم ما تعریف بکنیم ویژگی های ماده رو، و ماده آیزوتروپیک که در واقع ساده ترین مدلی هستش که توی خود آباکوس هم به صورت دیفالت تعریف شده است و میاد اینجا می نویسه و به شما اجازه میده که یه دونه مثال ساده ای از یومت رو کار کرده باشه. اما در حالت کلی شما ابتدا بایستی بیاید این هدر رو کپی بکنید برای خودتون. این هدر رو من کپی میکنم اینجا. دقت بکنید که توی کد فورترن توی حالت فیکس فرم اگر که اولین کاراکتر هر خط رو پر بکنید به این معناست که اون خط کامنت میشه. اگر که کاراکتر فکر میکنم هفتم هر خط رو 1 2 3 4 5 6 ششم هر خط رو پر بکنید به این معنی است که خط به هم دیگه چسبیده، یعنی خط بعدی ادامه خط قبلیه و شما نمیتونید بیشتر از یه تعدادی هم کاراکتر توی هر خط داشته باشید. اگه من بیام اینو پر بکنم میبینید بعد از یه تعدادی این سبز میشه، به این معناست که دیگه از اینجا به بعد معنی نداره و سیستم نمیفهمه اون چیزایی که ما نوشتیم. پس مواظب اینها باشید. این بالا ابتدا میبینید که نوشته سابروتین یومت. انواع و اقسام ورودی ها و خروجی ها رو اینجا ما داریم که بایستی واسه معنیشون بریم اینجا و کامل بخونیم. به عنوان مثال DDS DDE جاکوبیان ماتریکس ماست که در واقع میاد تغییرات یعنی نرخ تغییرات سیگما رو به نرخ تغییرات اپسیلون مشخص میکنه. این رو ما باید هر بار آپدیت بکنیم. استرس حالت تنش ما هست که در واقع ما یه تنسور اینجا نداریم، اینجا یه دونه وکتور 6 تایی داریم. استیت وریبل ها رو اینجا در واقع مشخص میکنه. شما میتونید واسه آباکوس یه تعدادی استیت وریبل تعریف بکنید که این استیت وریبل ها در واقع میتونه برای شما هر معنی داشته باشه. اگه عددش عوض شه شما میتونید یه ایف بذارید توی کدتون، این با تغییر دادن این عدده یه کار خاصی بکنید، یا اینکه این مثلا میتونه نشون دهنده ای از یه ویژگی داخل ماده باشه که به صورت دیفالت توی خود آباکوس تعریف نشده. مثلا پلاستیسیتی رو شما میتونید اینجا وارد بکنید، مثلا ضریب هاردنینگ. همینطور اینجا اسپسیفیک الاستیک استرین انرژی و پلاستیک دیسیپیشن و اینها رو داره که ما باهاش کاری نداریم. به همین ترتیب یه وریبل هایی واسه اینفورمیشن به شما میده، مثل
در واقع استرین ها رو به شما میده. اینا رو خودش با توجه به در مدل بارگذاری که شما دارید حساب میکنه، به شما برمیگردونه، شما ازشون میتونید استفاده بکنید. دی استرند میده بهتون که در واقع استرین اینکرمنت ها هست، شما میتونید ازش استفاده بکنید واسه اینکه استرس اینکرمنت به دست بیارید. تایم رو بهتون میده، دی تایم رو بهتون میده، تغییرات یعنی در واقع تایم اینکرمنت رو بهتون میده، تمپرچر و تغییرات تمپرچر رو میده. دو تا دیگه از مهم‌ها این NDI و NSHR که در واقع number of direct stress component. مثلا توی سبود این number of direct stress component 3 تاست و number of engineering shear stress component که دوباره توی سبود 3 تاست. اما اگر که مثلا ماده شما اکسیسیمتریک باشه، هندسه شما اکسیسیمتریک باشه یا دو بعدی باشه، تعداد اینها فرق میکنه. همینطور size of stress or strain component که در واقع به صورت کلی n tens مجموع ایناست، یعنی توی سه بعد میشه 6 تا. و n state variable ها رو میده، تعداد state variable ها واسه اینکه بتونه توشون بگرده. n props و n props در واقع ورودی هایی که شما به ماده یوزر متریالتون میدید. مثلا میتونه ضریب یانگ باشه، میتونه پواسون باشه، یا اینکه میتونه هر ورودی باشه که شما برای اون ماده در نظر گرفتید. DFGRD0 و DFGRD1 تنسورهای دیفورمیشن گریدینت ما هستند. ابتدای هر ایتریشن و انتهای هر ایتریشن رو اینجا در واقع به شما اعلام میکنه. شما میتونید از دوتاشون استفاده بکنید و اینا در واقع مهمترین اینپوت هایی هستن که مهمترین اوتپوت هایی هستن که به شما میده. شما باید ازش استفاده بکنید تا در واقع این مقدار رو توی هر ایتریشن آپدیت کنید. خب ما ورودی ها و خروجی های سابروتین یومت رو اومدیم و بررسی کردیم. حالا میریم سراغ خط بعد که یه اینکلود هستش، ABA پارام. این فایل در واقع تعریفیه که آباکوس میکنه برای یومت یا ویومت و دقت متغیرها رو میگه. ما توی یومت بایستی متغیرهامون دابل پرسیژن باشه دقتش و توی ویومت سینگل پرسیژن. اینا توی این فایل اومده. اگر که نخواید از این استفاده بکنید میتونید اینو کامنت بکنید و علاوه بر این میتونید ایمپلیسیت نان رو هم وارد بکنید. توی فورترن به صورت دیفالت متغیرهایی که با I, J, K, L, M و N تعریف میشن اینتیجر هستن و بقیه متغیرهایی که حروف اولشون غیر از این باشه ریل تعریف میشن از ابتدا. اما اگه ایمپلیسیت نان رو شما وارد بکنید این اتفاق نمیفته و هر متغیری با توجه به اینکه شما ریل یا اینتیجر تعریفش میکنید جنس میگیره. در حالت کلی بعضی موقع‌ها ما بهتره برامون که این ایمپلیسیت نان رو بذاریم وقتی که مطمئن نیستیم که این متغیرهایی که تعریف کردیم از قوانینی که ما میخواستیم تبعیت کردن، یعنی این دقت رو نداشتیم که مثلا n رو اول اینتیجر حتما بذاریم و اول ریل I, J, K, L, M, N نذاریم. اما در حالت کلی خوبه که از همین اینکلوده استفاده بکنیم، کارمون رو راحت تر میکنه، نمیخواد همه این متغیرها رو تعریف بکنیم. بعدش میاد بعد هر کدوم از این متغیرها رو مشخص میکنه که مثلا استرس یه 6 تاییه NDI به اضافه NSHR یا مثلا بقیه ورودی های ما که چه بعدی داره. خب بعد میریم دوباره سراغ سابروتینمون. اینجا توی سابروتینمون در بعد این تعریف ها میاد و چند تا خط استفاده میکنه که دایمنشن رو میاد استفاده میکنه و یه تعدادی پارامتر تعریف میکنه. این پارامترها به خاطر اینه که ما نیازی نباشه که هر بار مثلا یه عدد یک رو خواستیم بزنیم بخوایم به نرم افزار بگیم که این عدد یک ما دابل پرسیژن یا سینگل پرسیژن. مثلا 0 با 0 دی 0 اومده تعریف شده، یعنی صفری که دابل پرسیژن، این دی به معنای دابل پرسیژن. شما هم خوبه که پارامترهای مختلفی که دارید رو به این شکل تعریف بکنید. بقیه‌اش همونطور که می‌بینید یه تعدادی کامنت هستش. ادامه میده و میاد اینجا
میبینید که سیگما رو اومده بر اساس رابطه لامه نوشته که میشه یه ضریبی توی اپسیلون های روی قطر به اضافه یه ضریب شیر توی اپسیلون هایی که دو طرف قطر اصلی هستن. این رو توی این کدی که در ادامه آورده استفاده کرده. اینجا یه ایف وجود داره. من خودم شخصا هیچ وقت نتونستم این ایف رو توی کدم بذارم و ارور نگیرم. همیشه با این ایف ارور میداد برای من. با توجه به اینکه نیازی هم بهش ندارید میتونید پاکش کنید کامل یا اینکه بررسی کنید ببینید ارورش دلیلش چیه. اما کاری که این ایف میکنه اینه که بررسی میکنه که آیا ما جیومتریمون سه‌بعدی هست یا نه. اگه جیومتری سه‌بعدی نباشه ارور میده که این یومت فقط واسه جیومتری های سه‌بعدی مناسبه. خطهای بعدش در واقع الاستیک پراپرتی رو میاد تعریف میکنه. میاد دیگه برای اون ماده‌ای که ما اومدیم تعریف کردیم این پراپس ها در واقع پراپرتی هاییه که ما به آباکوس میدیم. ای بالکو یا ای شیر رو اینها رو تعریف میکنه که ما عیناً میتونیم اینجا اینها رو بذاریم و میبینید که تعریف متغیر رو هم انجام ندادیم به خاطر اینکه داریم از رابطه داریم از خود این اینکلود استفاده میکنیم و ایمپلیسیت نان رو وارد نکردیم. در ادامه ما میتونیم الاستیک استیفنس رو حساب بکنیم و بعد از الاستیک استیفنس بایستی بریم استرس ها رو آپدیت کنیم. همونطور که گفتم توی کد یومت شما باید دو تا چیز رو آپدیت بکنید. یکی استرس ها هستش و دیگری DSDDE که ژاکوبیان ماتریکس شماست. من اینا رو تمیز میکنم. گفتم اگه کاراکتر اول پر باشه یعنی کامنت، اگر که کاراکتر پنجم پر باشه یعنی ادامه خط ما هستش. و این رو هم میارم جلو که شکلش قشنگ بشه. هیچ کار خاصی اینجا نکردیم، اومدیم فقط متریالی که واسه آیزوتروپیک بوده اینجا با DDSDDE اومدیم اون تنسوری که توش ضرایب لامه هست رو شکل دادیم. تنسوری که توی مقاومت مساله و اینها یا توی کانتینیوم به معرفی میکنه. به این ترتیب ما یک کد یومت رو میتونیم بنویسیم که حالا این خیلی ساده است، میتونه خیلی پیچیده تر از اینها هم باشه، اما در حالت کلی از همچین قوانینی تبعیت میکنه. این کد یومت بایستی ترکیب بشه با یه دونه جیومتری آباکوس، لود و سایر چیزا و اون رو بیاد حل بکنه، یعنی این متریالی بشه برای اون ماده. من برای این موضوع آباکوس رو باز میکنم. بعد از اینکه آباکوس رو باز کردم یه هندسه ساده ای رو بهتون نشون میدم که این هندسه خیلی مناسبه برای دیباگ کردن کدها. شما هر کدی که مینویسید میتونید بیاید اینجا توی خود ویژوال استودیو برید توی قسمت فایل نیو پراجکت، یه پراجکت جدید کنسول اپلیکیشن اینتل ویژوال فورتران کنسول اپلیکیشن امپتی پراجکت تعریف بکنید و این کد رو کامپایل بکنید. کامپایل کردن به معنای اینه که میاد بررسی میکنه، اگه سینتکس ارور یا همچین چیزی داشتید به شما اعلام میکنه. غیر از ارور اینکلود بقیه ارورها رو بایستی بگیرید، اما خب کدتون ران نمیشه چون اینکه این ورودی ها رو بهش ندارید. نکته دیگه که وجود داره اینه که این اینکلود بایستی توی همون فولدری باشه که کد فورترن شما توشه. بر همین بایستی این فایل رو برید و از آباکوس پیدا بکنید. من میرم توی جایی که آباکوس رو نصب کردم، سیمولیا آباکوس 612 SMA، اینجا توی قسمت سایت ABA پارام دابل پرسیژن و ABA پارام سینگل پرسیژن رو انتخاب میکنم، کپی میکنم تو اون فولدری که دارم. اگه از یومت استفاده کنم این رو در واقع خود آباکوس به صورت اتوماتیک خودش از این استفاده میکنه، اگه از ویومت استفاده بکنم اتوماتیک میاد و این رو برمیداره، دیگه خودم کاری باهاش ندارم. خب اینجا فایل ما باز شد. من میرم مدلی که قبلا ساختم رو باز میکنم. این مدل یه مکعب مستطیل خیلی ساده هستش که شما میتونید به راحتی بسازید. خوبیش اینه که جیومتری خیلی ساده است. توی ساخت جیومتری ما هیچ فرقی با حالت معمولی نداره، فقط وقتی که میایم متریال رو میخوایم تعریف بکنیم بایستی بیایم یه متریال
یوزر متریال تعریف بکنیم توی متریال بیهیویرها که اینجا به ما امکان اینو میده که بیایم مکانیکال کانستنت هامون رو تعریف. اینا همون ضرایبی هستن که توی کد ما به صورت پراپس 1 تا پراپس n ورودی قرار میگیرن. دقت بکنید که بایستی دایمنشن اینها رو به صورت درستی وارد بکنید تا اینکه نتایج معقول بگیرید. غیر از این اگر که شما دیپندنت وریبل یا همون استیت وریبل داشته باشید بایستی تعدادش رو اینجا وارد بکنید. اگر که تعداد کمتر از اون تعدادی باشه که دارید توی کد ازش استفاده میکنید ارور خواهید گرفت. من اینجا استیت وریبل ندارم، بنابراین رو میام بیرون و این ماده رو اساین میکنم به این جیومتری. میرم توی استپ، یه استپ استاتیک جنرال باید برای یومت بسازید. اگر که دارید از DFGRD استفاده میکنید، دیفورمیشن گریدینت دارید استفاده میکنید، اینجا باید نان لینیر جیومتریتون آن باشه. اما در حالت که فقط از استرین استفاده میکنید یا تغییرات استرین نیازی نداره که این رو آن بکنید. بقیهش مثل حالت عادی هستش. توی قسمت لود این المان رو میتونید به دو شکل ساپورت بکنید، یا اینکه میتونید فقط یه سمتش رو ساپورت کنید، یا اینکه میتونید یکی از این سمت، یه دونه سطح از این سمت و یک سطح هم از راستای X در واقع کاملا مقید بکنید توی سه راستا و بعد یه دیسپلیسمنت وارد بکنید. فرق نمیکنه که شما چه لودی رو به مجموعتون وارد بکنید یا باوندری کاندیشن، اما بهترین شکل برای دیباگ کردن اینه که ما دیسپلیسمنت وارد بکنیم، چون بعد میتونیم بررسی بکنیم که آیا کدمون داره درست عمل میکنه یا نه. ساده تر میتونیم بررسی بکنیم. بعد از اینکه لود رو مشخص کردیم میریم سراغ مش. توی قسمت مش بایستی بریم element type. element typeمون بایستی سه‌بعدی باشه و استاندارد تا اینکه بتونیم از کدی که نوشتیم استفاده بکنیم، چون NDI باید اینجا 3 تا باشه و همینطور انیشیر هم بایستی 3 تا باشه. اگر که مدل‌های دیگه ای داشتیم، مثلا اکسیسیمتریک داشتیم یا این پلین استرس و اینها، باید با توجه به اون کدمون رو بنویسیم. مش رو هم در واقع اینو مش میزنیم. بهترین کار اینه که یه دونه مش باشه تا اینکه هم حلمون سریعتر باشه، هم اینکه دیباگ کردن آسان‌تر باشه. میریم توی قسمت جاب. اینجا بایستی یه جاب تعریف بکنیم که توی تعریف کردن این جاب یوزر ساب روتین فایل آدرسش باید از اینجا داده بشه. بعد از اینکه آدرس یوزر ساب روتین فایل رو دادیم میتونیم فایلمون رو سابمیت بکنیم. من فقط ورک دایرکتوریم رو عوض میکنم که بتونم بعدش نتایج رو به شما نشون بدم. میرم اینجا و این رو به عنوان ورک دایرکتوری تعریف کنم. دقت بکنید که شما میتونید توی لاگ فایلی که آباکوس بهتون میده هر چیزی رو به عنوان خروجی بگیرید و مانیتور بکنید. یک حالت خیلی ساده‌ای که میشه این کار رو انجام داد با یک کد این شکلیه که مثلا من اینجا میخوام استرسم رو به عنوان خروجی مانیتور بکنم. خیلی راحت میام اینجوری مینویسم که بدونم توی هر ایتریشن قرار دارم و بعد استرسم رو میام و می نویسم. بعد از اینکه این رو کامل کردید میایید توی اینجا و همین کد رو سابمیت میکنیم و مانیتور میکنیم که کدمون داره درست عمل میکنه یا نه. دقت بکنید که توی قسمت مانیتور اگر که وارد حل بشه، یعنی وارد آباکوس استاتیک بشه، دیگه یعنی کد شما داره درست عمل میکنه. اگه از اینجا عبور بکنه آباکوس استاندارد شروع بشه. اما اگه قبل از این ارول کامپایلیشن بده، یعنی شما یه مشکل سینتکسی داشتید که بایستی رفعش بکنید. بعد از اینکه آباکوس شروع کرد به حل کردن، اگر که ما مشکل همگرایی داشته باشیم بایستی بریم سراغ اینکه متریالمون رو توی این کد درست تعریف کردیم یا نه. خب اینجا میبینید که من میتونم لاگ فایل مجموعه رو باز بکنم. میرم توی اون جایی که در واقع سیوش کردم و لاگ فایلم رو باز میکنم. هر چیزی که به عنوان خروجی داده باشم توی این لاگ فایل هستش. بعد از اینکه وارد آباکوس میشه میبینید که یه خط نوشته استرس، بعد 6 تا استرس رو اومده و برای من گذاشته.
تا اینکه آنالیز تموم بشه. همینطور من میتونم اینجا استیت استرس یا تغییر شکلم رو به شما نشون بدم که به چه شکلی اتفاق افتاده. اگر که استیت وریبل داشته باشید اینجا به همون ترتیب استیت وریبل ها رو برای شما نمایش میده. امیدوارم که این آموزش براتون مفید باشه. اگر که میخواستید آشنا بشید با اینکه چجوری میتونید ماده هایپرالاستیک تعریف بکنید یا از دیفورمیشن گریدینت استفاده بکنید، میتونید توی همین فایلی که بهتون گفتم با آباکوس رایتینگ یومت و توی ریسرچ گیت هست نمونه های دیگه رو ببینید، یا اینکه از خود هلپ آباکوس کمک بگیرید برای اینکه نمونه های دیگه از یومت رو بررسی بکنید. روز خوبی داشته باشید. متشکرم.